جدا کردن این عضوهای تخم مرغ باعث از بین رفتن بوی تخم مرغ در شیرینی میشه. تا زمانی که روی شیرینی داره حبابای روغن میترکه، یعنی هنوز مرحله پخت کامل نشده. سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. Hello friends, welcome to my channel. با یک آموزش خفن نونخامیای خوشمزه در خدمتتون هستم. همونطور که میبینید این برش از وسط هستش. برای شروع ترازو رو صفر میکنیم. همیشه من از ترازو استفاده میکنم چون کمترین مقدار ظرف کثیف میشه. از 200 میل آب استفاده میکنم. شما میتونید از 100 میل آب و 100 میل شیر پرچرب استفاده کنید که باعث میشه یک خمیر غنی‌تر و نون نرمتری به دست بیارید. به 100 گرم روغن خوراکی نیاز داریم. شما میتونید به جای روغن از 75 گرم کره حیوانی استفاده بکنید. کم کم اضافه میکنم تا 100 گرم خودش رو روی ترازو نشون میده. اگر طعم کره رو نمیپسندید روغن جایگزین مناسبیه. بعد از این مرحله من یک قاشق غذاخوری سرپر شکر سفید اضافه میکنم که باعث میشه طعم جالبی به دست بیاد. و یه پینچ نمک میریزم. از قدیم میگن هر چه بگندد نمکش میزنیم، پس ما نمک رو حتما میزنیم که باعث بشه طول عمر شیرینی بالا بره. از آرد سفید قنادی یا آرد 3-0 استفاده میکنم و به اون نصف قاشق چایخوری وانیل شکری اضافه میکنم. یک قاشق مرباخوری سرپر بیکینگ پودر اضافه میکنیم. اگر در خارج از کشور زندگی میکنید لازم نیست که این مرحله رو اضافه کنید چون آردایی که اونجا هست دارای بهبود دهنده است. روی شعله متوسط میذارم تا زمانی که شروع کنه به غل خوردن و کنارها حباب تشکیل میشه و قبل از اینکه به جوش بیاد و روغن پرتاب بشه سریع یک جا تمام آرد و بیکینگ پودری که داشتیم رو اضافه میکنیم. یعنی اینجا باید شروع کنیم به اضافه کردن و سریع بدون اینکه وقت و زمان رو از دست بدیم شروع میکنیم به هم زدن. تقریبا مثل یک حلوا اولش شل هستش و شروع میکنه خودش رو جمع کردن. اینقدر باید سریع بزنید تا گوله گوله های آرد توی این مخلوط بشه. در ضمن در نظر داشته باشید که بهتره که آرد رو الک کنید تا سبکتر بشه. حتما یادتون باشه که شعله رو کم بکنید و روی شعله بسیار کم شروع کنید به هم زدن. ظرفمون حتما باید نچسب باشه و متناسب با شعله‌ای که میگذاریم باید باشه تا حرارت کم به همه جا یکسان برسه. به این مرحله داغ زدن میگن. البته به این مرحله رطوبت گرفتن هم میگن و در واقع کمی نیم پخت میشه. من دقیقه رو تنظیم میکنم و این کار رو حدودا 9 تا 10 دقیقه انجام میدم. بهتره که فقط تو همین مقدار انجام بدید تا این خمیرمون کم کم نیم پخت بشه. اگر ویدیوی آموزشی من رو دوست دارید لطفاً کلید لایک رو بزنید و اون رو با دوستانتون به اشتراک بگذارید. پخت اولیه باعث میشه نشاسته داخل آرد ژلاتینه بشه و کمک میکنه خمیر داخل بخار نگه داشته شده پف کنه. حتما مرتب باید هم بزنیم تا خمیر حسابی خودش رو جمع کنه و کمی تغییر رنگ کوچیک جزئی میده و هیچ وقت به حال خودش رها نکنید که شروع کنه لایه ضخیم ببنده و به اصطلاح تهدیگی بشه. بعد از اینکه 10 دقیقه گذشت ما باید مواد رو به ظرف دیگه منتقل کنیم. ظرف حتما باید جدار بلند باشه تا وقتی تخم مرغ رو اضافه میکنیم به اطراف پرتاب نشه. همونطور که میبینید اینجا هم من شروع میکنم به هم زدن چون اگه به حال خودش بذارم رویه بالایی حالت زمخت میگیره و پایینی از رطوبت خیس میشه. واسه همین تو ظرف دیگرمون هم شروع میکنیم به خنک شدنش. باید تا زمانی که خمیر نیمه گرم و ولرم باشه حواسمون باشه و این کار رو تکرار کنیم. نه اونقدر داغ باشه که تخم مرغ رو اضافه کنیم و تخم مرغ ببندن و نه اونقدر سرد باشه که تخم مرغ توش حل نشه. حتما توجه داشته باشید که تخم مرغ باید همدمای محیط باشن. محض احتیاط 5 تا تخم مرغ من در میارم چون آردها با هم متفاوته. واسه همین ما باید محض احتیاط 5 تا تخم مرغ رو نیم ساعت بذاریم به دمای محیط برسه. همونطور که میبینید باید دست نسوزه و آنچنان هم سرد نشده باشه. تو این فاصله که خمیر داره سرد میشه من میام وقت رو از دست نمیدم و از ماسوره M1 استفاده میکنم و توی قیف پارچه میذارم چون این مواد کمی
سفت هستش، مثل خامه روون نیستش، ما باید حتما از قیف پارچه استفاده کنیم، چون قیف‌های پلاستیکی یک بار مصرف میترکن. شما میتونید این خمیری که الان نیم پخت کردید رو به مدت 3 روز در یخچال نگهداری کنید و 3 ماه در فریزر و بعد اگر خواستید انجام بدید حتما درش بیارید، یخزدایی کنید و سپس تخم مرغ‌ها رو دونه دونه اضافه کنید. باید به دمای محیط برسه. تو این فاصله دوباره خمیر رو هم میزنیم که خیلی راحت باشه، از زیر رطوبت نمیگیره و خیس نمیشه به خاطر داغی. دوباره از فرصت استفاده میکنم و یک کاغذ روغنی میذارم کف سینیمون، البته 4 طرفش روغن میزنم که کاغذ روغنی کمی فیکس نمونه. روی کاغذ روغنی هم بهتره کمی با اسپری مرطوب کنیم، کمک زیادی میکنه تا خمیر در طول پخت خشک نشه. از ولرم شدن خمیر آون توسترم رو روی المنت بالا و پایین تنظیم میکنم با دمای 210 درجه. در فرن‌های گازی 10 درجه دما رو بیشتر بگذارید. تخم مرغای مصرفی من هر کدوم با پوست 60 گرم هستن. شروع میکنم به سوا کردن. بهتره که دونه دونه تخم مرغا رو به ظرفمون اضافه کنیم. حتما دقت کنید تا نطفه ها رو جدا کنید، چون این کار کمک میکنه بوی زخم تخم مرغا توی شیرینی گرفته بشه. همونطور که میبینید من با حوصله نطفه های 2 طرف رو گرفتم. این کار رو محض اطمینان انجام میدم تا خیالم راحت باشه که افرادی که حساسن به بوی تخم مرغ اونو حس نکنن. هر تخم مرغ که اضافه کردم 30 ثانیه با میکسچر میزنم. همونطور که میبینید حالت بریده پیدا میکنه و این مشکلی نیست و دوباره تخم مرغ بعدی هم همین کار میکنم. نطفه ها رو سوا میکنم و اضافه میکنم به ظرفمون. تخم مرغ دوم هم به همین ترتیب با همزن دستی میزنیم و بعد از اون تخم مرغ سوم رو اضافه میکنم. همونطور که میبینید توی دست بریده میشه و انسجام یا چسبناکی نداریم. خمیر مناسبه که تقریبا براق، غلیظ و صاف باشه و قوامی داشته باشه قابل لوله شدن. حالا کم کم شما اینو در ویدیو خواهید دید. در اینجا تخم مرغ 4م هم اضافه کردم و شروع میکنم به زدن این. سعی کنید از جداره های ظرفمون بیارید به سمت وسط تا خیالمون راحت باشه که تمام خمیر با دستگاه داره زده میشه. همونطور که میبینید خمیر دچار چسبندگی لازم شد و دور میله های همزن همونطور که میبینید خودشو صفر گرفته و اینجا به نظر من دیگه کافیه. ولی اگه شما احساس کردید به این مرحله نرسیدید، پیشنهاد میکنم که یه تخم مرغ دیگه بشکنید، مواد رو هم بزنید و کم کم اضافه کنید، چون ممکنه نصف تخم مرغ یا 1/3 کافی باشه. بیش از اون نزنید، چون اگر خمیر شل بشه باعث میشه که مواد روی سینی فر شل بشه و فرو بریزه و اصلا حالت بالون و پفکی پیدا نکنه. مقداری از مواد رو توی قیف میریزم، روی میز میذارم، با کاردک شروع میکنم به هل دادن مواد به سمت جلو. اینجوری تمام مواد از روی این قیف حرکت میکنه و اسرافی صورت نمیگیره. البته دوستان توجه داشته باشید شما میتونید از ماسوره شماره 12 که ساده و گرد هست اونم استفاده بکنید. ماسوره های شکوفه تقریبا یه نون نسبتا ضخیمی میده برای کسانی که دوست دارن حجم نون با خامه متناسب باشه. بعضیا پوست کاغذی تر دوست دارن که میتونن از ماسوره گرد استفاده کنن. از این بستا هم استفاده بکنید تا خمیر از بالا بیرون نزنه. همونطور که گفتم چند تا نقطه رو از زیر روغن زدم، از بالا هم با اسپری آب. بهتره که رطوبت برسونید به کاغذ. شروع میکنم قیفو مستقیم از بالا. الان به خاطر دوربین کمی خم گرفتم ولی بهتره که مستقیم از بالا بگیرید. همونطور که میبینید این وسط یه هواگیر میذاریم و دایره بعدی رو جمع‌تر، ردیف سوم رو جمع‌تر و ردیف 4م رو یه قله میبندیم و به سمت بالا میکشیم و به همین ترتیب بین هر کدوم از این شکوفه هایی که داریم میزنیم ما بهتره که چند سانت فاصله بذاریم. سینی من یه مقدار کوچیکه چون آون توسترم تقریبا 62 لیتره، وگرنه بهتره که بین هر کدوم 5 سانت فاصله باشه، ولی اگر نبود اشکالی نداره. مثل من با 2 سانت فاصله این گلها رو تشکیل بدید. حتما با 2 تا دست و به صورت مستقیم قیفو بگیرید
تا بتونید حرکت رو کامل کنترل داشته باشید. باقی موادم به قیف انتقال میدم برای ادامه کار ماسوره زنی. همونطور که گفتم مرطوب کردن کاغذ روغنیمون به این علتی که تخم مرغ‌ها نیازمند رطوبت محیط هستند تا نخست در مرحله اول به میزان مناسبی پف بکنن و دومم اینه که از خشک شدن و سوختنشون جلوگیری بشه. تخم مرغای موجود در این شیرینی موجب ور اومدن خمیر میشه، یعنی پف شدن این خمیر تا مقداری بستگی به تخم مرغامون هم داره. با استفاده از مرطوب کردن نوک انگشتمون قله های این نون خامه ها رو حتما میزنیم بره پایین، چون اگه تیز باشه بالا در مرحله اول اینا میسوزه، بوی نامطبوع به وجود میاد و ممکنه شما مجبور بشید که اونو از فر خارج کنید. پس کمی قله ها رو میاریم پایین تر. برای مرحله پخت از المنت بالا و پایین و درجه 190 کمک میگیرم و حدود 10 دقیقه میگذارم تا یک شوک دمایی در اون ایجاد بشه. شوک دمایی لازمه واسه این که این شیرینی کمی پوستش خودشو ببنده و بعد از اون شروع کنه با درجه پایین تر که در جلوتر خواهم گفت شروع کنه به پختن. درجه 190 برای فرهای برقی و آون توستره. برای فرهای گازی بهتره که این درجه 200 باشه. توی شیرینی ها کمی شبنم روغن زده. در اینجا بعد 10 دقیقه خاموش میکنم. المنت بالا و پایین درجه 170 میذارم تا 15 دقیقه شوک دمایی بعدی به اون اضافه بشه و حتما فن رو روشن میکنم. در فرهای برقی چون المنت هست بهتره که حتما شما فن رو روشن کنید. بعد از 15 دقیقه روی درجه 160 المنت بالا و پایین و فن هم روشن میکنیم. میذاریم 20 تا 25 دقیقه بپزه. در اینجا این حبابای کوچیک رو میبینید که تشکیل شده. این یعنی این که هنوز فعل و انفعالات داره توش صورت میگیره. هر زمان که ببینید فنم اشاره کردم، هر زمان که این خاموش شد و دیگه هیچ روغنی نزد یعنی که به ما داره اخطار میده که این شیرینی پخته شده. نکته خیلی مهم اینه که هیچ وقت وسط پخت نباید در فر باز شه. اگه در فر باز شه پف این شیرینی میخوابه. نونامون آماده شد. بعضیا میذارن توی فر خاموش خنک بشه ولی پیشنهاد نمیدم چون رویش خیلی خوش میشه. بعد 10 دقیقه من نونا رو همونطور که میبینین هواکششه که میشه از اینجا خامرم اضافه کنیم و این کاملا پف میکنه. روی سینی توری قرار میدم که کاملا هوا توش بچرخه و خنک بشه. حدودا یه 40 دقیقه 45 دقیقه بسته به محیطتون زمان بدید. تو این فاصله بعد از اینکه حالا حدودا یه 40 دقیقه گذشت شروع میکنیم به خامه. من خامه رو توی تصویر نشون میدم چون خیلی در ویدیوهای قبلی سوال میشد که خامه قناری یعنی چطوریه. بعضی ها نمیدونن. اگه شما حوصلتون سر میره روی سمت راست 2 بار ضربه بزنید 20 ثانیه فیلم بره جلو. من از خامه مخصوص سوربن بهارانگل استفاده میکنم که در 5 کیلو فروش میره. بهتره که شما اگه مبتدی هستید خامه های 900 گرمی یا 1 کیلویی رو تهیه کنید که برای مصرف خونگی کافیه و هر وقت کم آوردید میتونید اضافه بخرید. ولی چون من طعم این خامه رو دوست دارم و 5 کیلویی عرضه میشه از این خامه استفاده میکنم. ظرفم رو روی ترازو میذارم، صفرش میکنم تا کم کم خامه های سرد رو به اون اضافه کنم. بعضیا خامه رو از شب قبل میذارن توی یخچال تا آب بشه، بعضیا چند ساعت. من اصولا خودم رو درگیر این ساعت و دقیقه ها نمی کنم. هر زمان که بخوام خامه رو بزنم همون لحظه از فریزر خارج میکنم، تکه تکه برش میزنم، وزن میکنم. من برای این شیرین از 250 گرم خامه استفاده کردم. شما اگه بخواید میتونید که این رو کم یا زیادتر بکنید، ولی معمولا واسه این 12 تا دونه شیرینی بهتره که از 250 گرم استفاده بشه. این نکته رو توجه داشته باشید که وقتی خامه رو از لوازم قناری خریدید حتما سریع انتقال بدید به خونه و توی فریزر بذارید. هیچ وقت تو دمای محیط نباید خامه آب شه و دوباره فریز بشه. حتما سرد و منجمد انتقالش بدید. من شروع میکنم به با قاشق تیکه تیکه کردنش. البته زیاد عجله ندارم، یکم زمان میدم. تقریبا باید شبیه بستنی آب شده بشه توی دمای محیط. بعضی کاسه یخ زیرش میذارن چون ما قرار نیست کاور کشی کیک رو انجام بدیم. هیچ نگرانی از این بابت نداریم. لازم نیست که کاسه و یخ و تشکیلات زیر این قرار بدیم. خب شروع میکنم به تیکه کردنش. البته میتونید بذارید یه گوشه و آب بشه، ولی من میخوام یه خورده مثلا تسریع بدم تو کارم. شروع میکنم تیکه کردنش.
از قیفای پلاستیکی استفاده میکنم که بسیار صرفه اقتصادی داره و لازم نیست هی شسته بشه و آب اسراف بشه. از یه لیوان یا یه ماگ یا یه ظرف جدار بلند که من ظرف میکسچرم استفاده کردم کمک میگیرم و قیف رو داخل اون قرار میدم و رویه رو برمیگردونم که راحت بعد از اینکه زدم اینجا وقت رو از دست نمیدم، آماده سازی ما انجام دادم. همونطور که میبینید مثل یه بستنی آب شده، البته کمی دونه های یخ و تگری بودن توش مشهوده. یه ذره دیگه زمان میدم. شروع میکنم کرونومتر رو میذارم تا بدونم که بیش از حد معمول اونو نمیذارم. برای 250 گرم 6 دقیقه زدن کافیه. معمولا با درجه کم میزنیم، البته میکسچر من درجه یکش خیلی شدت داره. خب کم کم تو مرور زمان قلقش دستم اومده و شروع میکنم به هم زدن. همونجور که میبینید یه بستنیه که کمی غلیظه و آب شده. الان گوله این مرحله رو نخورید، هنوز هیچ اتفاقی نیفتاده. تا زمانی که خامه براقه، یعنی خامه اصلا فرم نگرفته. خامه ای فرم گرفته است که کاملا مات باشه، سبک باشه و کمی به اطراف پرتاب بشه. ما اینو میزنیم تا برسیم به 4 دقیقه. جا داره این نکته رو بگم که برای زدن خامه بهتره که از ظروف استیل شیشه استفاده بشه. البته ظروف استیل ارجحیت بیشتری داره. در اینجا دستگاه رو خاموش میکنم. شروع میکنم از جداره ها خامه ها رو به وسط آوردن تا خیالمون راحت باشه که تمام خامه هایی که تو این ظرفه هم بخوره و فرم بگیره. و برای طول عمر بهتر میکسچرهای خونگی بهتره که بذاریم 2 دقیقه دستگاه در این حالت خنک بشه و خامه ها رو به وسط میارم تا دمای خودشون رو بهتر حفظ بکنن و سردیشون در کنار هم بیشتر حفظ خواهد شد. بعد از 2 دقیقه من شروع میکنم به زدن دوباره و حدوداً 2 دقیقه دیگه میزنم تا 6 دقیقه هم زدنمون کامل بشه. اگر پس از پر کردن نونای خامه ایمون از خامه اضافه‌مون میتونید اونو توی کیسه یا ظرف دربسته در فریزر نگهداری کنید و برای کارگاناش مثلا از اون استفاده کنید. همونطور که میبینید خامه کاملا سبک شده و حالت قارهای تو خالی به وجود میاره توی خودش. در اینجا واسه نون خامه‌ای دیگه کافیه و بیشتر از این لازم نیست بزنیم. و دستگاه رو خاموش میکنم، کرونومتر کنار میذارم و شروع میکنم این خامه ها رو به اون قیفی که آماده کردیم اضافه میکنیم. برای پر کردن نون خامه‌ای ما میتونیم از ماسوره مخصوص نون خامه‌ای هم استفاده کنیم، ولی به نظر من بیشتر یه ابزار تزئینیه. با همین قیفا هم میشه خیلی خوب و راحت اونو پر کرد. یعنی لازم نیست که حتما هزینه اضافه بکنید و در آخر یه دونه کشو پر از لوازم داشته باشیم. نصف خامه ها رو من به قیف اضافه کردم، کمی به سمت پایین هدایتش میدم و کمی توی هوا میچرخونم که خامه به سمت پایین بهتر بره و با استفاده از کاردک شروع میکنم اینو میذارم جلوتر میره و حتما از این بست استفاده کنید و 2 دور تابش بدید تا خیلیاتون راحت باشه که از این طرف خامه بیرون نمیزنه. سر قیف رو برش میزنم و قسمت دوختش رو معمولا من 45 درجه برش میدم که کار تمیزتر در میاد و شروع میکنیم تمام شیرینی‌ها رو از اون قسمت هواگیری که گفتم که شیرینی‌هاست شروع میکنیم به پر کردن. قیف رو تا جایی که جا داره توی شیرینی فرو میبریم و کم کم فشار میدیم تا همونطور که میبینید پر میشه. و همینطور من نصف شیرینی‌ها رو شروع میکنم به خامه سفید زدن. در اینجا دوست دارم از کرم شکلاتی سوربن استفاده بکنم که مزه فندقی داره و به خامم اضافه میکنم. به ازای هر 100 گرم من از یک قاشق غذاخوری سرپر استفاده میکنم. البته این نکته بگم برای کسایی که طعم خامه براشون خیلی زیاده، خامه سفید، میتونن به ازای هر 100 گرم یک قاشق غذاخوری پنیر خامه ای اضافه کنید. اگه دوست دارید بدونید از چه مارک استفاده کنید برام کامنت بذارید. کرم فندقی رو کمی با همین خامه ها ترکیب میکنم و هم میزنم، کمی با هم دیگه همگن بشن و در هم ادغام بشن. دوباره به قیفم اضافه میکنم و طبق کاری که قبلا کردم بست رو میزنم و بقیه این خامه ها رو با این شکلاتی میکنم. پدرم و همسرم
خیلی استقبال خوبی از این نوع شکلاتیش کردن. بستگی به ذائقه داره. من خودم وانیلی ساده رو بیشتر میپسندم. یه دونه از نون خامه رو برمیداریم، یه برش میدیم تا ببینیم کار جانانه‌ای که کردیم به چه صورت در اومده. امیدوارم که این شیرینی رو بپزید، برام کامنت بذارید. امیدوارم که موفق باشید و از طعم اون لذت ببرید. نوش جان، ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما رو ببینم. خدا نگهدار. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye.